مده؟ چه داره؟ بابا آروم خیلی کار داری. اون سمش رو. چیکو خیلی بابا. رکارد. امروز نه امروز همین 12 خواهم بیام. میخوام یه سری بچه بزنم. بعدم میخوام بیام با ناینازم صحبت کنیم. نه خوش ماشی جلوی یا حالا زنده به نایناز دارید دم قرار بیایه اما خواب دونم سر میشه دهانو میشه خنم دیگه الان نایناز آرومیه Yapıyor. Radiden boyutu becerdi. Dikkat adam boyuta bildiğin şu radiden boyutu. Hem yavaş. Şöyle betiş. Şöyle betiş. Şöyle betiş. Diş diş diş. İşte. Ha. Şöyle. British. Aynen. Sen düşkez. Ne başka durmuş kaç? Burada boşuna yapalım. Mava sen ne bi? Aynen. Güven çabudan hobi? Ha? Ha? Ben sana derdim mi? Vedat sürpriz oldu. Baba iyi. Aynen. Kaçta düğün olmak zorunda ya ne? Ha? Ha aynen. Baba bu. Bir xesiş var ne xesiş? Ha? Aynen kesinlikle o. Aynen yok. Aynen de yapıp da sen değil. Ha? Sen? Zine dedi. Kubi? Bana kubi. Ha? Düşete? Nasıl düşete? Ha. Nasıl bu? Dur bakalım. Açabilir miyiz? Ben bu özellikle ben ne yapalım? Şimdi bunu nasıl bırak? Bari şu biraz diyorum bakalım. Diyorum bir tane cepuk ne? Diyorum başka bu. Ki cepuay bir ceputer oldu. Hı? Hadi cepuay. Çok. Ki şahzadeyim. Şahzade Banu Aynaz. Aynen ben dışarıda kardeş. Ay o da rik. Nereye gideceğiz? Ha. Ve ta homo ne var? Şadi. Atıcı tam bunu içeri. Bakın. Hadi. Kokudan koy. Hani ne daha koy? İçi yaşanıyor mu? Oh. Harus bawa dapur terkumpul. Uya. Yok. Hadi. Mağar çölle. Ha, ne diyorsun? Ödeştir.
دست ایجا رو دست شد پوش انت بیا بالا آه دارید به دستی دارید حکومت دارید خواندن دارید چی دیواتیler منه ها seçimlerin sütüye. Evet, koku. İşte. Arı mesai ne? Burada da bu yanda ne var ne var? Japovic mesai ne? Baba hmişe mesai çıkıyor. ما جوکوبی من اسمار بزنم سوا باش نیکنم بکنم اونه نیدی؟ گوه ناگی میشه دیگه کنی نه کویت نه گو امسه باید همه تو رو بیشی کرد بینه تو Aynaz. Teşekkür. Ama giydirmişsin. Bakalım ko. Giydirmişsin. Ben de şiş. Giydirmişsin Şarko. Ha? Giydirmişsin Sami. Şişe. Geçin mi cim? Sorry خرین؟ ماما نه همه باورو. Kaça gelmişsiniz? Ha? Ha gitsiniz? Sarmole. Sabun. Evet, derslerime şişiyorum. Çim hayır. Aha. Bu esası da bana anladık kor. Yok komodbi. Usina bu mutlu. Ama biraz işkeneme. Çin işte. İşkeneme. Ama biraz doğru işkeneme. Yaş gelmiş. Seçim gelmiş gelmiş. Hı. Şöyle. Agam. Sütü çayı bakayım. Sesin mi? بابا انا باشا خري Diyor mu sütü çayı mı? بابا بقول ابراهيم ده شو بده Hı? ايوه Hı. بابا من خوش شوشي Ha. بابا من شوش بده شو بده Bunu bir kere اه sütü mü? اكرم رجل Sokayımmış. nerede Geçiyor bakayım. Diyor tamam. Diyor. Şu an ne böyle bu? خاكنا من Böyle hakemmiş. Aynaz bir. Ahmet Sakay kudu. انا بولادا اشترو Sana. بولادا Şuna? اه بولادا Şuna mı? اه Ağaçın üstü de şuna neyse de şuna kino. Ben dersini yakın çekeceğim. Dersini yakın çekeceğim. Kabo. Rışı bu sabır. Hadi be. Bir.
دوري نازو بوس بیا بوسش ها بوسش Anas بتسوي بوسش بوسش ها ريد لنا بوس ها بوسش ها دیدی شادی نمیده ده بشه ده نمیده ده شادی تو چشکی خری ها خری چشم نه اون روز چشم بسام بخریم 300 خب چشم خری بسام 300 چند تا خری یک کلی فرما چی سلام سلام خوبی؟ قربونت سلام سلامت سلام عینس ریزی چه خبر؟ خوبی؟ سلامت سلام سلام کو؟ سلام کو؟ بارچکلا چته؟ چیه؟ ها؟ چه خبر چی؟ مارچون؟ قربونت ماشی داشتم تاکسی اومد نه با تاکسی هم آه و بکنی تا خواهم بیمون رسید بس شدم لیوار میشه راحت به چته؟ اعتبار کنی؟ سیستی من دستم؟ ها؟ شو جونه؟ یه پس کنی خود پویا پویا بگوی چه؟ یه خبر مدرسه پویا لباسش کفش و چیف و همه چیزی آماده از هفته بعدی با مدرسه ناراحت و درس خونی؟ ها؟ باش مادر بخیر بله؟ جون با ککام من ماشین نشست دیگه تاکسی که کاتو مره؟ پس این روش داخل؟ ریش نبیم روش چه نمی؟ دست میستن ساس ساسا میاره ها با چرا درس بخون درس بخون آین از من یارا ساسا بفهم بفرم بتو سلام سلام مالتنی؟ ای بابا زمانه که موشی چند چه بودن چه خبر چی کنین؟ چه تشد؟ چیه؟ ها؟ چیه؟ چه بیا بالا بشی خب عوض یه جا تمرین حضرات سهری کن داریم بخواست یه جای کار داشتم خواستم بیام بریم شاید گوز زینت بیا بینیمش یعنی واقعا تو با زینه این کنی؟ ها آه زینه بغداقه اینا زنی هم عیزی میکنم بیاد تمام یا اتفاقا دوشم اومدی تو بیا باشم صحبت کنم که دسته دسته چه بخوایی؟ چه ته؟ ها چی؟ چهارتا دیگه دز جفته اینا چطوره نه؟ ها چی ده بابا؟ علی شپا علی ماشالله برا بارچلا بیار
بیا سنة چه بخوایی؟ چه نه؟ چه دونه؟ آناز بیا بیا کرم بیا آناز Já sabe de mim? تمام Já sabe? Você deu coisa? Você deu coisa? چه دونه؟ Tá de muito bem, hein? ها؟ Tá restando bem assim de muito? چه؟ برگو؟ برگو ای برگو Chade. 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 Vai crescer? Hã? Chade. Chade. آنا یه خیلی بخوایی É isso aí. ديتني Aliás, tá cheio de ها؟ água. ماني كان بابا خیلی بدی بخری؟ واسه تو ابی؟ Sobre na cara. بفرما چی برکو؟ ها؟ نسایی؟ صابونه خریدی اینجا؟ Ha. نه نخریدی تا برکو اصلا نمیخوایی Mano, تا بکنی؟ ساسا؟ Levantei? آه Levantei? Mas não é daí porque levantei do chão. Mas bastante. ای کار تکری ها دوری؟ تی دوری؟ Não tem escovado. ها نه چیه؟ به حتی؟ بیا. برا باش بازی کن برا بدو بیا ها بابا چیه؟ Mano, tu vai até. Che? یا با ساسان بازی کنی؟ ها؟ Che? بدو Me faz. Se me faz. بیا ها؟ ها؟ یه بیا بیا بویا سمانه که هم با ناینا صحبت کنم نمیشه ناینا آدم الان پیچیدیم همین خاکه نه همه حرفی زدیم واحد همون چی که خطا قرص بیده جرو قال ما چی دوشوه خیلی ساقی ناره خیلی ساقی نیم تلاقصه جرمش هم خود دونی اما بازو بایایی تقنه و اینمون ازدواز کنی بابت چه نگونه خون بزرگ کنم و بیا همین یه تی تو زندگی کنم و یه حرکت جای زنه نه؟ تعدیدی کنه نه؟ بیا میخواه بکوبرش؟ بیا با ساسان بازی کن برو؟ Sa Maria شده چومه؟ ها میشه سه تلاقش سه بازم یا اگه بخوام ولی هست زنی البته نمیخواستم اون روزا بری بردش. استغفاری ناره یو این ساختمون چه درست شدین ترکی ساختمون چه بچه 20 روز رویدی کنی و برمی آگه بچه ها بیا مگاس نتوبی ای خدا
بچه رو خیلی چوی تو؟ آره؟ دست هر دو خواهد نیقی؟ بیا aynası bia. Gostei. Aynen. Şimdi sen devam böyle bahsel bakalım. Ha? Ha? Đây. Ne? Ha? Sen? Sen devam et. Ne? Ha? İlk ham ati. Sen baba. Ha? Aynası. Aynen. Abi Ya. bu ha. İredi? Ha? İredi? Bir şey yok. İşte iyi kol. Çek bile dağıtı için sen tamam mı? Çıkar. Çek. Uy. İstiyor musun? Çıkar gel de. Ha? Çıkar. Ha? Sen. Hı, bakın. Şöyle sen. Bakın. Aynısı. Bak bu da. Ben bacak tabına gidelim. İki şey diye mi? Ha? Aynı ağız. Pişirin. Batın remandırsa. Şöyle. Ha? Şöyle. Soller. Batın saltış soller. Ders bak. Bu ya bu ders bak. Bıcı. Bu an önce Bu an önce bize. Bu an önce bize. Bak. Böyle. Gel. Böyle şu kahreyi kendine. Tişi kahreyi kendine. Ha? Çiğte daimini. Ha? Çiğte daimini. Çiğ? To? Çiğ kaşan cümini. Çiğ? Çiğ dişi beni. Bu ya? Ne yapalım? Ne yapalım? Bu ya tela. Telebiye. Bir aynı az bir o. Diru kantin nongrai. الماسی خوبه؟ الماسی تطلایی خب تطلایی پورا الماس نه دروچه دورو هم الماسه هم طلایی هم هلبی ها؟ تو دیوار طلایی کنیم بور طلایی ما Gerçi. قرویه پیسویه پیسکو یه پیسی کسی ببن بری؟ پیسکو؟ نه پیسکو؟ Bir şey. پیسکو؟ Geç. Sağ ol. Şöyle. Hı. Ah. Lelay ya lelay. Lelay kıram hoş ya lelay. Ya la. Selam. Selam. خوبی؟ بیا. آیناز خوبی؟ خوبی؟ بیا. Evet. شامل. سته. Evet. بیستو بریم بخوای؟ نه بی چند روزه. نه بابا. الان تو بیلیش؟ بودو بیا. بودو بیا. بودو. ای نه بلا. امانیش دوست دارم. مامان. مدرسه تا جویسی؟ ها؟ خدوش میره بیرون. بودو. یه خواب بازی کنه چی آتایی تو داخل بیا
منظورت یا چه دعوتی ها؟ بابا بده تبا آز خوبی؟ یو بابا ها یه سنتی رو که کام اکاته چطور یو ویش روی دمپویت دوستی؟ ها؟ زنو تمشی روی دمپویت بزوری؟ ها؟ بیا برای دمپویت بزوری ها؟ بازی کنی؟ آیا خدا بیبرو؟ خدا بتا برای دمپویت بزوری سی برای من کن بمیشید ویسا مپا بارچ بازی کنی چه من بیام؟ ها؟ بیا کن بری با کویا برای دمپویت بزوری بری دمپویت بزوری سی بتا کارت برم خب؟ ها؟ بیا ها دمپویت پیشه؟ نه این دمپویت این که بزوری بیا اسم اسم سامان سمانه بیا بود دمپویت نکن بشی؟ ما بشی؟ خواب باید خانم نه خوابی رو باش تا لیسانس داد بیا بیا میراست باید دمپویت بزوری بیا بیا آنه ها؟ نه؟ بیا بیا رو میتونی دمپویت بزوری بیا بیا ده نیای؟ شاید بکنم بابا بیا بیا قاینه باز آه کن چته؟ چی؟ آیناز؟ آیناز بده اومد بیرون خواستم که خواهم عروسی کنم باید دوری اومد بیرون من باید نچه تا چه بچه پرسیم که ها اومد ایسو تو اصلا سعی من خوشبخت میخواد ایسو خواهی میزنه دوم شه بیاره شو؟ مثل تا بچه دارم این ما خواه مشکلی هر بود ذره بسه برای باید چی مزره رو پر به امن خوشبخش انو نوبته تقیه ساینی تلاقصه چه ما دوری من بچه میخوام سعی کنم کار کنم چه عروسی کنم من فقط بچه ندوست دارم دادا واسا دایگان شکایت چیزی بچه چی نه خیرم قاضی حق داد حق داشت من لیمان تحقیق شدم که خوبه من هر جا پرسید شدم که خوبه چرش خوبه اساسا کن برای باید چیزی خوشبختت کنی یه تنه خوشبخت نیکنی خوشبخت میکنه دوست داره دوستش داری؟ آقا خوی زن داره بچه داره یس سعی کن این قبل سوانی نکوار پله برای باید چی مثلا بچه نرافته بود زن نرافته بود نه چه آقا خوش سعی ما هر روی رو برای پرس همسایه کنیم ما هر روز زر بس و یه جو دام اسم علی رضا این قبل بلا سرخش آورده اگر بفهمی یا بلا سرتیاره اصلا من بعد گفتم حالا تو چی از زنی بس تا به چیزی به چی مرد به لیسان زفتش کرد هنوز در من رفت داره دخالت نکن زندگی بی و خون مربوط چه بخواستشون خوش میشه یه مشکلی بید الان یه میره هرشی کنی یه مشکل سکو؟ دارم ده مشکل مثلا که یه آقانه بینی من بعد بخش ها من فقط از گفتم بیا برو من بعد وقت رو بی ها. خود چون تجریه ده بس چه برو میخواد رو زندگی سکو برو نه صوت عجب دیگه چیزی بخواستشون میشه حیات خیلی باشه روسی کنی ها. سکو من اگر بینم سکو با اسرائیل بدن با بچم هر بزنی یه تو بدای سر یا چه اسم خود بیاره بس تا قشنگ زفتی کنم بس تا می الان میره بیشتر نیتری من زفتش نه تنیتری شما نیترم نیتری زفتش کنی من فقط خون باد اگر اخواب بات عروسی کنی باید به سیر برامو برو داگی بخواستشون خوش میشه های آدمی اشتباهی چرا میشه چهارم ولی اگر خوابات عروسی کنی باید به سیر برامو برو یا قبول کنی چون بیام ایونه زنده کنم کار تو ده نرارم با هم عروسی کنی خوشبخت کار تو هم شدتم در خواب میبینم دانه تو بیایی رو زندگی کنه خدا به سیر برام تا برم یا اگر نیه تا خود یا زندگی یه روز بیرون بچه ندارم یه روز اومه نقط چه میشکنه یه تو میلی واسه تو شوشم دوری آخر خیلی زفتش کنی ها من دوید نبسته در خیلی بخاطر شکور تو بسمده ده خیلی شکور خود دونو تو سایه نشاری اونه خب، ازاره بس- کنار برش ازاره استاد بابا بشو خیابون تروریست همون رو که بلیار چه سرمون مره هم تا اودیش بسترم یعنی باید بچه بشونه تو اخصای که من بخاطر بسیار بیانه پیش که بخاطر دیامی رو
تو به خاطر فقط ساختمون نخیم بیام حالا یه زندگی مثلا کنم اگر میتونی به خاطر بچه‌ای که زور خش با ترتیزم فقط سه که بری از زیر برا باید چیده عروسی کن یا آقا خوی زن بچه داره خاله من فقط من اصلا مهم نبیستیم که تو راضی بیاره فقط خواستم این نظریت خب میکنم خیلی یا سال دیگه سیم اصلا مهم نیست ولی بچه من هیچ وقت دوست ندارم یه نامادری بیام مثل بچه نامادری بعض ما خوش میاد خب باشه مثلا کن تو نیتری بیای بیشوری دو تزی بروپی میخوام دونا نیتری تیتری ها میترم گفته خیلی زد شو چه خب دیگه روی اشتباه شدم هلا یه سال نه ارجع اتماس تیکنم بگه اصلا تو این پرسی نظری بچه هیچ مثلا این خان ازدواج کنم اصلا شو گفتی نه گفت هاشون بعدی اصلا دشون میخوام یا با خونه نه مگه اشتباه شدم ها مگه برنامه دیستن گشت دیستن ساختمون سیدی روزا سندر خاص سی علی رضا چه صبح چه مثلا اون سندر که عروسی کنی کوم باست میره تو میری بس سرا تو بودش ناخد علی رضا نه ها خاصم بزاش نه پویا نه خاصم بزاش نه انا خواستم بیایز یا استاچی که بیام باید نه اپچنام داره نه هم خرج اینه داره هایدا چیزی نیگو بسیاری چی میخوان داراتا بود یار بجرن صبح به رفتاری کنی این آقا اصلا چون یه آن به دخلیاتیه به حق سازنش رو ایقاز زردون با اصلا بسیار چیز داره کارت دارم هده آبش آبرود بود من استوانی بود زیر همسایه دار زا تا همه بیا سایه آبروده برم فقط از زیر برم هیچ غلطی هم نیست. خود غلطی میگی سیکو فقط از زیر برم یه خواهد من فقط سیکو حیاته کنم میخوام دوشه بخاطر همین که میخوام پاتی بچه هم ضبط کنم نیتری آز نیتری تمنی زنده خالت نسی پیدا شد کو زنده ایتنه سیکو فقط از زیر برش من اعصاب نرم اجایی قاسم باید دفرم نکنم آقا بسیم ببرم کارتونا برم خوش بزن کارتونا بچه اصلا باشه دایگاه بسید دارا بسه دار تو یا تیز واسه تری بریم پارک در شو بری تیگو ولی تیه ولی تو با من رفتار کنی بس نه چی فقط از اون خشبتی گم چه از زیر تشریف بری حتی زیر همسای آبرو تیبل آبرو چی رو آبرو مره آبروی نه ایگو آقا سیکو بس زنشو بسیم به دوست دارم آقا کار آقا مشکل روانی دوید یه سالی طلاق سیزن چه آقا طلاق هر سرم چیز نیته من طلاق سرم خب بسیم ببرم کارتونا بچه رو دایگاه شکار که بچه رو خزون نیا بسونه آقا نه دایگاه اجر جون بفهم علی رضا یا برای ما جوز یا او جوت هست گوینی سکت تو بلا سه همین زخمش سکتش کار بشه سکت سکت دوری آبرو داره همین زره جوت زشت میافره بزنم هیا که برای خالت اجابه که بخواست خبرش نیجادی بعدش هم و زور منه تو طلاق ایسایی مومه من سکو اینش برای تو رفتی نراره من نه آقا یه مشکلی باشه رو داشت اون یه پیش اومده هیا التماسش کنم ایگو یا به طبیعت زنده ولی کانه آمد نه چه سودی کنم بخوام خط خزنی آقا و کارش نه فقط نیتم بچه به بلوز دست صبح جفو مثلا ناسی تو باش رفتار کنی به سیرت مونه بیتری خان تاتنه نه خود خیلی تازه بایی منو مثلا تو آنیش نسیم تو رفتار صبح کنی بابت سیرم بیتر نه خوب به سیرت زفتی باش حرف بزن بگه آقا اگر واقعا تنه دوست داره به سیر برش بور یا چه قبول کنی بیام میرو کار تو اندار اگر واقعا اصلا پول دیگه این توی دموتاری یه بده نبید اصلا نظر به سیر پرسیم پویا خوش ده مرد جا پوی ده یعنی پیشگی تو سهلی سرش نیا بود اصلا نظرش نخیسی ها معلومه ایقا ترسشون هستن سری بعد میکنه خراب میره ترسش ناماتو و دوید حرف از دوید ریشوی یفته لرزه به خاطر چی؟ به خاطر می عقابی چی تو با من رفتاری چه؟ تو بزن چرستر بچه منه و بچه بچه منه استوانی شد چون استوانی بود ها بچه بچه استوانی منه شد پدیس استوانی شد الان استوانی بود حقا بیان من به خاطر تو مزنده همتی مروشه مثل علی رضا داره نخوش هیچی ده نه برد کنم نه میلی بده گلی در واسطه اما بچه دادنی او همسایه ای همسایه او چیزی داشت آقا مثلا یه سالی التماس دیگه میگم خبر یادم بیای ایگو نه سایه فقط بخوام ساختمون میخوام من ساختمون سیستم میخوام ایقا دارم من ساختمون اصلا احتیاج ندارم بخوام بچه میخواد
سيش روي اصلا تنيتري بس من الزاكني نيتري چطور معلوم میکنی؟ نيتري اصلا بعد معلومه دایی يعني از این تري بگویی. بشوي بروحي ببازي بس من انتره نيتري تو اصلا سيما دما نيجي اصلا زي بساشو من اصلا باي بس من رفتاری کنی مخون دونا اصلا اشتاقسون و قیافت هم معلومه نيتري بس زاكني و قیافم چیشه؟ اصلا لازم بدخلاق هستو ولی من بد اخلاق نیست بخش نه اخلاقم اصلا و دیار چه رفتار بری دوری هم ولی من تیز درست چیزی بد اخلاق من اصلا بد اخلاق خب نیستم ما هدف سیکو ما هدف سیکو فقط به خاطر که کاتی تنی کو فقط از زیر بر این آقا تر خوشبخت نیکنه خاله منی تنها برم چون واقعا خامش این من خش کوه خب باش اجا من تی خش من تنی خواهی بگه بس چه برش تا بس برش خلیدم بس خیخام نی تری زفتش بکنی ترام زشت پشیمونی بود پشیمونی بود نه والا پشیمونی بود نی تری ترام زشت اصلا یه ماده ماشه خودش اذیت و بی صبح سه من باش بر رفت و کنی حتی از هلا جون بفهمی یا برای سر تیاره چه دهید تو جو کنی یا تو خواب گذشت مثلا آقا یا آقا خود جنس بلیاسشو برو پرس همسایه کنه چه بلیاسشو ورده اجا واقعا یه دونه دوست داریم اش بود بسیار برام کارتونه خب من بس خیخام چه بشو شده خب اگه یه اشتباهی میشه به آقا یه سال ارجرده اگه پشیمونو آقا بین هی خدا آقا بسیار نیترام دلم ترجیح بوستش نیترام ببینشون هلا اصلا مثلا زایم ولی افسرده جروفتون یه مریض جروفتون سنه رو بیاد هلا چه میام التماس سیسی آقا ما تو این حالا نفسور بدیم؟ آقا بخاطر بسیار افسرده بطره یعنی ها ها قبل آمو آمو مریض. شیکی آمو تشکیه سالانی طلاق سید اصلا متهمات زندگی کنیم آقا سیسی مهلا برای پیش زندگی بکنم میتونم ماده میتونم بسیار برام اینا پیزنی بچه میبرم تام بای خانم را ازدواج من باور کنم تو فقط بچه خیلی گازی خان می هیچ سکو نه سیتی کنم چه خیلی تو فقط ساختمون همین یه تلاوه ساختمون میخوام که نه علی رضا مثل زیر نامش فقط گفتم بخوام بیام میرو به خاطر تا زندگی خراب بود بدبختم شد حالا خیلی نه بدبختی من بدبخت بودی هده چی خیلی در آه، بار آبرو راست یه بود. زایده خوشبخت من بود سکو من یعنی ایران دلم همسایه این آبرو تو لیبر من زیلی هم تحصیلی آبرو تو لیبر آبرو تو بر آبرو یعنی من خانواده آبروی. ایشناسن تن ایشناسن علی رضا ایشناسن دویت ایشناسن علی رضا نمیشناسی میشناسی نیست سیاسی بریاست تو ولی باشی کن اینا علی رضا با تعمی های بریاست آبا یوزا چهار ماه که خورسه پرودیه ها اسم ما ما پتری اینا دیست مای ما دستم هم پس از میجوری آن فکر کن 20 ساعت که خورده چه نمیشه آقا ما کارتون رو سکو دیگه عروسی کنی آقا عجایی عروسی دار خب بچه برش تابره بچه؟ ها بچه برده کارتون رو سم میتونم یه سانه بدون بچه باش خب وقتی تیره همون موقع که همون باش صحبت شدم اگه اون بچه به همه چی میفرسته یه من ماده با ماشته خواستمه یه سال نیم عروسی کردم که بچه من تو برن عروسی بچه بس بچه رو تا تو بزرگ کنیم نه پای زبط در شده دیگه یه سانه بچه زرگ کنیم نه زبطش کنه من پیش نومه بچه رو دماغ شش کنی بله واسه چی تا انبار چردی بی هر شوشش بچه و پله وست داری و پله واسطه حواس کن آوی تا بچه رو خب سپله خود کوی بری مهمه تا بچه خوشو تینای همیشه جیو تو کوی بری روی بای خانواده جدیس ایگه هشتم ها بچه ایگه هشتم یه سال نیم یه حال بیا بزنه جد بش تا هم یه روز تو میتیش تا باید خیلی بلاسش اومد آخر پس اومد تا مریض وابشو چردی روی مریض ویروس تو مریض جلو شو نه بیان سپله بیانده نمیشه بگو واسه تیز انبار چردی راه شوشتم شو بچه وست ما حالا اصلا بس نه باطل اصلا نه حوصله تونه نراش فقط زای استاسی که خواب بینه یه هم دیگه یه هم هرپلش اما هرپل همیشه نه یا آبرو تونه بر برای هر کار دیدی خوابه اگه آبرو تکه از زیر بر آبرو میخوام ولی بیستم یاسی هر بلای سر تو من کار یه تکناب چی اسم خود هیاره باش بهتره فقط میوتی کنده برای هر کاری در ساعتی برای آسما تو کشیدی بچه زبطی کنی آه زرفتی کنی نیتره یه ماده ماچه آسان بچه زنه ازش میکنه میزنی شو ها اصلا مش معلومه مش معلومه نیتره بس اتنه زبط کنی شبه شاید تا این همه حرفا میزنی شاید دنبال این معامله خود سنتونه نخواد اصلا چی بشناسی؟ اون عادت بشناسی؟ این منتظر تونم تطبیق
ما دیگه ولی گوتن خانش داغون نشده ما در مخانه دیگه گوت میله نه اصلا میشناسی من مطمئنم اصلا شاید این اشکالی مستقی بود بلا تصور هذا يتسمى بريس برا تبع ويسي برينا بما ويسي برا مصاف یه زندگی ما مصافم مصافتم چی دانش دم نام تو دم نام تو مصافتم نام پورایی نه ماشی دانت باید من سویه میگه مشخصیه خلاصی کن بچه من همه چی واضح که همون روز اولا مشکل یا بچه نبزنی یا ما بود دنبالی اون عینو مست نیست خاص با مستقی می بود فقط خشم میایی بیاسی مثل بچه ما باشه برای هر بلا هر کار دست انجام بده برا سارا برا ولا زين برا سارا سکو سری هم سوال آبرو کرده برام بیا برا سارا ها به خاطری که کات سر میگم زشته بیا برا سارا بیا برا سارا سکو نه فقط سکو به خاطر که کاش من سری کار بگو بیا برا سارا باشه خود فکرم برای تشریف نه است زون دار میگه تو برا سارا برا سارا هی میگه تو برا سارا نه برا برا سارا هی میگه تو برا خب چی براده هی نمره ست زون داری تو برا لا في سيدة تسيخن زنيمة این خط سکت پرو میگه تو برا سارا خب برسه سیس با برا مثلا برا چه سارا نبا الان نمره اینا سیس زون داری برا سارا زون ها با یه چی باید زون داشته بود هی استوانی میکنه برا سنا تمام یه نمره سیس زون دار برای داشته دلي ميخا برا سارا داری تا آرام برا باشه هی استوانی میکنه صف نگاه آب برا سارا سکو ایگون بیا برا و درک با برا سارا خیلی برای پسین بیا واسه باید صحبت کنیم برای خب بیتو تا بیا برا من يا برا مسارا برا سارا دومي برا سارا حالا یا آقا ما اونی ما صحبت کرده ما آقا صحبت شدی؟ باری باید برای ما خمخیم زنی آقایان بس تا بچه داره برای باید چیده خود ببرا سرا زن بی تداوسه بس دامه خیلی آبروتونه بورم بیا خواه همسایه بیارم یا چی ببینه بیتی کنی برای همسایه از ما عروسی کن کنش غیر قانونیه یه بلیانی سرتی آمش اسم خود بیارد باشه برای سیکو فقط زی از این برای چی نبینیم تو برای هرچی نخیلی برای جا برای روانی خدا او داره بگو چه سام روانی مگه چه سه پروه سه زمان دار روانی هم سرده چدوار جدو هم خطی سه الان نمره زمان دار میرد سه بری استفیال باشه برای اجازانه بیا اینو میرد سه بری استفیال دوتا بابا ترچی بری بشیم روزانه فقط زیر برای چی نبینیم باش سه نمره زمان دار استوانی میکنیم چه سافرتر خواهد بوده افا خود زن بسه داری باش ایوا من برم یه علیه فكران چدوالوه ولی خاصا شمره تو بشو آینا رو نمید في چه من آن میخوام باید صحبت کنم از بیان گاهی اصلا هیچ نیو چنان باید صحبت کرد برا سارا اطلاق نسه یه سال نیم تلاقصه اصلا 5-6 ماه مال ده خار زریج یه باری اگه ساختمونی حالا اگه زمینی خواهم یا اگه موسیقی حالا اگه بچه نیخوام و بونته بچه یا اگه بخواستونه خواهد شونه چی ستا من هم داره که چی جروب تیمه ماما قاضی بچه نه ها قاضی بچه داره ها بچه کچیده میگه هفته یه بار دو باری بسته شده نه این پرونده شده برسه پرونده همین هفته دو بار هم بشی سونه چون که یه خیلی پرونده داره این پرونده هم که باید اصلا یه حقی نداره که بخواب رو بخوام عروسی کنم نه که نه حق نداره دخالت کنه باز باید ما دیم سوزه سیشگون بیا بتشه بینه احترام شنیم یه همزه آبش صبحانه وکیل بگم بیا آینه یه شکایت دادم مستش اصلا ده حق ناشو بگیر في چه من آن باید صحبت کنم میا بودت که نمو باش حرف بزن نه خواستم جان زندگی ما و سرکاری بچه نمیتی و همسایه تی همسایه نیوره دنبال کاری برای کار بانک دوشوره دنبال پرمانه زمین ساختمون گاز شخانه بکشن هیچ یه روی بزنی همسایه و آمویه تا بتنه زرد نمیگی
یه پیروز اومد تی بچه گیلی همسایه میگم بیا تی بچه چیز البته اومد گو با خان یان تی شده گیلی هم چون یه بارم با گیلی زنجیر اومد گیلی دنومه تی شد سر پله به سوتش مزویجه دماغ نزدیک بشکی سیگه چوچ می لباسی ششتم تقسیم نیست ای وای خب مشاهده چی بود؟ حالا به یه شرایطی که زینت نمیتونم با من با خانوادم صحبت کنم که کام هستیمی با خانوادم بیا بینه و هرچی زینه‌ای که تو داری صبح همه زینه‌ایم دخالت کنه همه روز اولت گیرم با همتین چیه خب اینو با هم باز هم رم دنبال شکایت شد مثلا دل با من 3 ساله نظر خطونی بره با خانواده صحبت کن اگه ترسی بیدش کنی اسی بلتر شیبت اگر هم زر بار نرن همون با خوش بساز نه بخواستم 100 زمان گو خود بس همون اولین زنده ایم چه شما به خیلی چه نخیلی اصلا خب بحث اجرایه هست اتفاقا نمیفته که بخواه بیا بعضی وقتا تا بخواه کار محله او به دایگاهی یا ما طول کش حالا تا او یا ما هم فرچه تکو یا یه جواب یه هر بیتسی ما زنجی بزنی به بومی اصراری نشتی بابت اتفاقم شرمونده و همه وقتی اونگاه بیایرا همه حرف و همه کار نه انجام قصه میده خوندم و فکر کردم آدمی که باش صحبت کنی می اصلا نمعلومه بزن شدت افسرده و بیره چو بیره دنبال چی جایی خانوادش هم رو ندان ساخت بس شده لوردگون کاری کنه ای خدا بازن چه سراسی خاص تا بچه برو رسیده همین دارم این گست تا بچنم برم خاموس معتادلی بگرش به دست پیچه یه روز هنی تاجر یعنی 10 روز بودش هنی دارش یعنی بچه کسلون 10 رو بون بعد چند بودش که بانی تازردش هم دویم نیل جوم نی سازه و اوردش انا باز باید که بچه بریم همه را بزرگ همین هم بخواه بزرگش بکنه یعنی مدلان سیشی سوزه کاری نایگان بیا یه 10 رو یاسه باز باره یه دفعه بوش نیایه تا رفت تا جوش گوله زیر عقاب رو نام دنبال سنه دو بجد یه کاری که ساختون بزنه نامه بازیچه جوش و دویش رو بیره قبلا خوبی و قبلا زندگی خوبی و تا قبل جوش گوش جوش رو بیره هیچی که شورت مال منال مال آنسانی نیاری یعنی خوب زمین و هزار زحمت و التماس و بدبختی سی همیت چه زمین همی دوی واجد حالا میرم اینجا درست یک بارشی یا نه درستی خب باشه اشکالی ندارد هر موقع ترسیم اجزا بیریم آید ماشق نبودی نه؟ نه تاکسیر تاکسی خب الان جوری اتام برم با این همسامو تیمیدیم هم ماشیش رو میدم بچه ببرم تو بچه دم بسپارم وش ای خدا یه دقیقه بیدم راست یه همسایه ما الان خوشی به لردگون بسه باشه خوشی خواهی لردگون کار داره ای خدا الان چکنو بخدا ای دنیا اگه قبول که نه
کرده بود خب اصلا بس نه شاید دایگاه و دولت تری باش نه چکنی گناه که داره ولی زود دیگه مشکل داشت بتسلم بعد بتسلم خلاص خير شو نيجي بتسكش كيلوش بيخلص بيبداش كده لا بس اساسي vandaag die goeie daar op bord is, gaat hij er niet aan af, dus ik het maar weer. نمی‌دونی هر بار چیا یه بونی داره یه وایاگی یه دونه شکرانه رو خواه به تفریح یک شنی داره اون پویانه طلب دسته بار مغرب بذارش هیزونیه دویش خوش اصلا پوی اصلا در اون طرفن نیره اسمش رو چیا این به ترس نیره چی دسته بار هیزونیه آقا سسرای چه بچه بوزی کنه سسرای کنه انا باید بچه بزونی این هم مشکلاتی من Maar hij moet het maar dat we nog iets in dingen. Dat je gewoon daarom moet je zijn zeker. Ja, maar het is wel zeker niet. Gewoon zo laat samen naar de man waar maar zijn ze moet niet. Hij bent ze bij zo dan een keer bezig. ممکنه مشکل داره شانسی مانه شانس هر پیدا بودیم Maar زینته یه شونی. این باشی شانس هم نخیر باشی سلام اساس خلاف سلام زهرم رو دادر بود آینا در فهمی کشم آینا رفت Esasın sık oyna. Beş. Bodrum be. Tradrum. Tıp boş burası. Şuna? Yok. Yok. Ne olmuş yok? Çal boş burası. Kalk. Dur.